جناب خانسالار، جناب خانسالار، جناب خانسالار، آمون نگهدار آپوفیس باشد. درود بر کیمونی کاهن، جانشین جناب آنخماهو. آمون عبادات شما را بپذیرد. من همیشه گفتم که آپوفیس به عکس اربابش آمونهوتپ سوم مرد با ایمانی است. ایمان من کجا؟ جناب آمونهوتپ کجا؟ فرمانروا خود دارای مقام نیمه خدایی است. چگونه میتواند بی ایمان باشد؟ هم او بی ایمان است، هم پوتیفار عزیز مصر. من اطمینان دارم که شما بارها شاهد اهانت او به کاهنان معبد و خدایان بوده ای نبوده ای؟ چرا بودم، اما خدایان مجازن هر گونه که خواستن با یکی دیگر سخن بگویند. این نشانه بی ایمانی نیست، آنها با ما فرق دارند. خدایان حتی مجازن یکدیگر را نابود کنند؟ این ممکن نیست. از خبر نداری آمنهوتپ به پوتیفار دستور داده است به معبد حمله کنند و آمون را نابود سازند. باور نمی کنم. نه باور نمی کنم. جناب آمنهوتپ هیچگاه چنین دستوری نمی دهند. آنخماهو کاهن اعظم که دروغ نمیگوید. حاضرم تو را نزد او ببرم تا از خود او بپرسی. اگر این حقیقت داشته باشد آمون به شدت آنها را مجازات خواهد کرد. فعلا که پوتیفار را مجازات کرده است، نوبت آمنهوتپ هم خواهد رسید. ماجرای رسوایی زلیخا همسر پوتیفار را با یک غلام بیگانه که شنیده ای؟ یعنی پوتیفار و همسرش به نفرین آمون گرفتار شده اند؟ تردید نکن، این ماجرا به شدت بر آبرو و اعتبار پوتیفار در نزد مردم لطمه زده است. اگر مایل هستی تو را نزد آنخماهو کاهن اعظم ببرم. این نهایت آرزوی من است، حتما خواهم آمد. بسیار خوب. فعلا که جناب آنخماهو نیستم، به محض اینکه تشریف فرما شدم تو را نزد ایشان خواهم بود. یوزارسیف مرد پاکدامن نیست. من شنیدم زلیخا مدتها به اون نظر داشته و بارها از او تقاضای مراوده کرده است، اما یوزارسیف سر باز زده تا اینکه چند روز پیش آنها را با یکدیگر دیدند. در همه شهر سخن از این ماجراست. یک اشراف زاده، دومین زن سرزمین مصر، چگونه توانسته چون این خیانتی را مرتکب شوند؟ پوتیفار باید زلیخا را میکشت. میگویند واله و شیدای یوزارسیف شده است و وقتی در مهمانی سخن یوزارسیف به میان آمده است رنگ از رخسارش پریده. ماهاریت تو خود بهتر میدانی کار دل است. عاشق شده است، عاشق یوزارسیف شده و یوزارسیف هم تمکین نمی کرده. طبیعی است که زلیخا اینان از دست داده و به او حمله کرده. پاکدامنی یوزارسیف قابل ستایش است، اما هیچ برده‌ای نمیتواند برخلاف میل اربابش مقاومت کند. آنها مبابی به زیبایی زلیخا. بگذاریم، ولی گمان میکنم این عمل زلیخا ریشه در نیات پوتیفار دارد. چطور مگر؟ امروز کیمونی یکی از کاهنان معبد با من صحبت کرد. او میگفت آمنهوتپ سوم و پوتیفار هر دو به خدایان کافر شدند و قصد نابودی معبد را دارند. یعنی خدایان زلیخا را برای انوا داشتند تا آبروی پوتیفار را بریزند؟ من هم مثل تو باور نکردم، اما قرار شد با کیمونی نزد آنخماهو کاهن بزرگ معبد برویم و از او این مطلب رو بشنویم. حال تو به خانه برو، من باید به قصد بازگردم. برو. همان گونه که نیل دوباره زنده می شود و گیاهان زندگی را از سر می گیرند، پیروان من نیز پس از مرگ می توانند دوباره زنده شوند. این از فرامین من است.
اجساد خود را مومیایی کنید تا زندگی شما ادامه یابد و با مرگ رشته حیات شما قطع نشود. آیا ندیده اید که اجساد شما را در خاک خوش هزاران سال سالم نگه می‌دارم؟ این اراده من در خصوص بندگانی است که مرا خوشنود کنند، مرا با نزولات خود خوشنود کنند، معبد مرا آکنده از هدایای گرانبها کنید تا شما را در جهان پس از مرگ جاودانه سازم. گیجی هوتی، من آمون را خدای خدایان نگاه‌های مردد را می‌بینم و تردید و بی‌ایمانی را در نگاه شما می‌خوانم. امروز تو را می‌بخشم، اما از این پس نگاه پنهان به دزدانی تو پاداشی جز مرگ ندارم. پوزش می‌طلبم، مرا عفو کنید. از آمون خدای خدایان پوزش می‌طلبم. مرا ببخشید، مرا ببخشید، مرا عفو کنید. من همه شما را برکت داده حیات جاودانه می‌بخشم. از حضور شما به استراحتگاه خود می‌روم تا رنج هدایت و حمایت بندگان را با استراحت هستن به در کرده و خود را برای هدایت بندگان و تدبیر امور هستی در روز دیگر آماده کنم. آمون از شما پیروان خود راضی است. معبد و خادمین معبد را فراموش نکنید. با هدایا و نزولات خود آمون را خوشنود کنید. عالی جناب، با آپوکیس خانسالار آمنحتپ سوم صحبت کرد. درباره بی‌ایمانی آمنحتپ و پوتیفار گفتم، اما او باور نکرد. به او قول دادم تا او را به محضر شما بیاورم تا حقیقت را از زبان شما بشنود. حتما او را بیاور. آمنحتپ باید مجازات شود و تومار این خاندان از تاریخ مصر برچیده شود. حتما او را بیاور. پوتیفار که به نفرین آمون دچار شده، آمنحتپ نیز باید بشود. اطاعت عالی جناب. پس عالی جناب آنخماهو از ماجرای یوزارسیب و زلیخا خبر دارد؟ آره، از پادیمون شنیده بودم. اگرچه عمل زلیخا برای معبد آمون ننگ است و زلیخا باید پاسخگوی این فضاحت باشد، اما در این حادثه پوتیفار نباید جان سالم به در ببرد. پس از سقوط اعتبار پوتیفار نوبت آمنحتپ است. با از میان بردن آمنحتپ آمون دیگر مشکلی نخواهد داشت. این ماجرا را در همه شهر پراکنده کنید. پوتیفار باید رسوا شد. مردم باید او را بشناسند. بگویید
سمبل قدرت مصر یعنی پوتیفار یک بیگانه را بر امور قصر خود حتی بر همسرش مسلط کرد. او را با همسرش دیده اما سکوت کرده. کسی که بیگانه ای را در قصر خود حاکم کند از کجا که بیگانگان را در مملکت خود مسلط نکند؟ بگویید پیشکار پوتیفار یک کافر است. بگویید آمنحتپ و پوتیفار میخواهند معبد آمون و خدای آمون را نابود کنند. مردم را باید بر علیه این حکومت بشورانند. پوتیفار خبر دهید، من فردا برای بررسی این ماجرا به قصر او خواهم رفت. اطاعت کنید جناب. پوتیفار باید بهاش مخالفت خود به آمون را بپردازد. از حوادث بیرون از این اتاق اطلاع دارید؟ چطور؟ اتفاقی افتاده؟ ماجرای شما و یوزارسیف نه تنها در قصر بلکه در همه شهر شایع شده. جز به جز ماجرا را همه میدانند. از کجا؟ توسط چه کسی؟ اگر بدونم کاری که بوده نابودش میکنم. چه میدانم؟ ماجرایی که بیش از 2 شاهد داشته باشد محال است مهار شود. من منتظر این روز بودم. حدس میزدم از طریق شاهدان آن شب برملا شود. تاما و تیامنی، سیتینن، یوزارسیف. یوزارسیف را تردید دارم. اما همینان خبر را نقل کردند. خبر دهان به دهان همه شهر را پر کرده است. نقل همه مجالس شده. همه شما را زنی بلهوس و سبکسر می‌دانند. آنان که خود شهره شهر بودند و داستان هرزگیشان نقل هر کوی و برزن بود، حالا دم از عفت میزنند و زلیخا را سبکسر می‌دانند. تشت رسوایی آنان که از بام بر زمین نیفتاده. بدیهی است که با آبروی ریخته زلیخا چهره زشت خود را تطهیر. چهره آنان را آنچنان به خود و همه مردم شهر بنمایانم که از شرم هیچگاه سر بر نیاورند. ثابت میکنم که اگر هر یک از آنان به جای من بودند فضاحتی بدتر از این به بار میآوردند. خبر حتی به آنخماه و کاهن بزرگ هم رسیده. میگویند او بسیار خشمگین است. خدایان به من رحم کنند. حتم دارم و برای تحقیر و مؤاخذه من به اینجا خواهد آمد. درست فهمیدید. همین امروز عالی جناب آنخماه به اینجا می آید. با او چگونه روبرو شوم؟ ای آمون بزرگ یاریم کن. آنخماه خوشحال بود، نه؟ نه اشتباه میکنی. عالی جناب آنخماهو بسیار هم نگران بودند. بسیار خوب، تشریف بیاورند. ما خوشحال میشویم. شما هم میتوانید بروید. من که دشمن ارباب معابد و مخالف خودکامگی های آنخماه هستم، حالا باید او را به قصر خود بپذیرم و نیش و کنایه هایش را تحمل کنم. اگر نبود اشتفافرم به تو به شدت مجازات می شدی. اگر فقط همسرم بودی به دست دشخی می سپردمت. اما چه کنم که تو همسر آمون نیز هستی. قصد خیانت به آمون را داشتی. باید برای او قربانی کنی و از پیشگاهش عذر تقصیر بطلبی. بسیار خوب، بسیار خوب.
من تو را میبخشم. امیدوارم که آمون نیز تو را ببخشد. درود بر جناب یوزارسیف. درود خداوند بر میمیسابوی سیاه چرده سپید باطن. چه خبر؟ خبرها چندان خوشایند نیستند. ماجرای شما و بانو زلیخا همه جا پیچیده است. گویی این مردم جز تعبیر و تفسیر این ماجرا کاری ندارند. زلیخا عنان خیش به دست نفس سپرده و این نفس سرکش او را هلاک خواهد کرد، مگر اینکه نفس را لگام زده مهارش کند. جناب یوزارسیف، بانو زلیخا زن زیرک و زیبایی است. چگونه از دام او گریختی؟ من از آتش دوزخ گریختم، نه از زلیخا. من که معشوق زیبا و بی همتا دارد دل به امثال زلیخا نمی سپارد. من که عذاب روز موعود می بیند زلیخا را جز لهی به آتش دوزخ نمی بیند. جناب یوزارسیف، این ماجرای باز شدن درهای بسته و سخن گفتن کودک، اینها چگونه بود؟ بعضی ها میگویند که شما جادو کرده اید. همه اینها از عنایت خداوند مهربان است. لحظاتی گمان میکردم مرا به حال خود رهایم کرده است. در برابر زلیخا تنها هستم، ولی به عیان دیدم نه تنها لحظه ای از من غافل نبوده، بلکه در همه حال مراقب من است. آن جوان گستاخ کیست که تعظیم نکرده است؟ یوزارسیف همین است. پس پوتیفار کجاست؟ شما به معبد تشریف ببرید، همینک می آید. عالی جناب. عالی جناب پوتیفار و بانو زلیخا. چه شده جناب آنخماهو؟ کاهن اعظم سرزمین مصر قدم به معبد محقر قصر ما گذاشتند. آمون شمسار است. همون در برابر دشمنانش تحقیر شد. زلیخا، تو علاقه معبد آمون و از همسران بزرگترین خدای مصر هستی. این چه رنگی است که به بار آوردی؟ چرا حرمت آمون را نگه نداشتی؟
شما به جوانی دلبسید که دشمنان آمون است و بارها و بارها با کاهنان معبد مخالفت و نزاع داشته. شما با تسلیم خود به بیگانه‌ای که معلوم نیست چه خدایی دارد آموند را در برابر خدای بیگانه تحقیر کرده اید. گمان میکنید ما کاهنان معبد آمون میتوانیم این ننگ را تحمل کنیم؟ اگر همسر بوتیفار عزیز مصر نبودی باید به شدت مجازات میشد. چه میخواهی بگویی؟ اصلا چه چیز برای گفتن داری؟ من فرصتی میخواهم تا از خود دفاع کنم. جناب آنخ ماهو اجازه میفرمایند؟ میشنوم، بگو. اگر چند روزی به من فرصت دهید بیگناهی خود را به اثبات میرسانم. این فضاحتی را که به بار آوردید چگونه پاک میکنید؟ از قضا قصد من بستن دهان کسانی است که به این فضاحت دامن میزنند. بسیار خوب، ببینیم چه میکنید. اگرچه میدانم حیثیت به باد رفته آمون بار دیگر اعاده نمیکردم. زهر تلخی را که آنخ ماهو با نیش و کنایه به جانم ریخت تو به دستش دادی، وگرنه او و پادیامون کوچکتر از آنند که به در خانه من حتی پاک کنند. کاری ماما؟ بله بانوی من. مهمانی بزرگی ترتیب دهید و تمامی زنان اشراف و دربار را به آن دعوت کنید. با آنها کار دارم. مرا احضار فرمودید. با من امری بود؟ تقاضای زیادی ندارم. فقط از تو میخواهم در مهمانی فردا بهترین جامه‌ات را بپوشی، خود را آراسته کنی و هر زمان که من گفتم وارد مجلس شده ظرف میوه‌ای را در مقابل من بگذاری و برگردی. این تقاضای مرا میپذیری؟ مانعی نیست. هر طور میل شماست. میتوانی بروی. برای همه مهمانها دوشک‌های نرم و مخدر فراهم کنید. میخواهم کاملا راحت باشند. برای آنان بهترین اطعمه و اشربه را تهیه کنید. مقدار زیادی ترنج و به تعداد مهمانها چاقوی تیز و برنده. عالی جناب بوتیفار اجازه میدهند؟ چه میخواهی بگو؟ من میخواهم ثابت کنم به آن بدی که شما فکر میکنید نیستم. این فرصت را به من میدهید؟ به جای اینکه گناه خود را موجه جلوه دهی، سعی کن خطای خود را بپذیری و خود را اصلاح کنی. از شما چیز زیادی نمیخواهم. تقاضا دارم فردا دقایقی را در پشت تالار مهمانی بایستید و شاهد حوادثی که رخ میدهد باشید. حوادث؟ من تصمیم گرفتم توسط بانوان مصری از خود اعاده حیثیت کنم. تقاضایم رو میپذیرید؟ باشد، میپذیرم.
سپاسگزارم. من ابتدا نمیخواستم این دعوت را بپذیرم. حضور در مجلس زلیخا با آن ننگی که به بار آورد خود ننگ است. اما پادیامان همسرم اصرار کرد که در این مجلس شرکت کنم. من نیز رغبتی نداشتم، اما کنجکاوی تحریکم کرد. خیلی دلم میخواهد از اتفاقی که رخ داده آگاه شوم. برای دیدن یوزارسیف اینجا آمدم. میخواستم بدانم آنکه این گونه زلیخا را اسیر خود کرده کیست؟ از کجا میدونی یوزارسیف اصلا به این میهمانی بیاید؟ اگر راه گریزی بود میگریختم. حضور در این مجلس شیطانی برایم زجرآور است. بزرگان و اشرافزادگان مصر، امروز و در این ضیافت تیغ تیز چاقو و پوست نازک ترنج بین ما قضاوت خواهد کرد. از شما تقاضا می کنم زمانی از ترنج ها میل کنید که من اشاره می کنم. این یک مهمانی مخصوص است. بعداً دلیل آن را خواهید دانست.
مهمانان عزیز، ترنج‌هایتان را میل می‌کنم. یوزارسیف داخل شود. راستی بزرگ و زیباست. زیباتر از او را ندیدم. به خدایان میمانست. او انسان نیست، رب النوع زیبایی است. برده‌ای که قصد مراوده با او را داشتم دیدید. من قصد او کردم، اما او پاکدامنی پیشه کرد. شما فقط یک بار او را دیدید و این چنین عنان از کف دادید، اما من هر روز او را می‌بینم. هر روز در پیش چشمان من خودنمایی می‌کند. اگر شما به جای من بودید چه می‌کردید؟ او ملکی است که تجسد زمینی یافته. شاید نمونه‌ای از انوار آسمانی است که بر زمین تابیده. گویی موجودی آسمانی وجود زمینی یافته. شاید یکی از رب النوع هاست که خلقه بشری پوشیده. او از ارباب انواع است. آمده است به زمین تا آدمیان را به پرستش خود وادار کند. به خدایان که زلیخا حق دارد. این یوزارسیف که ما دیدیم یک بشر معمولی نیست. همه اینها یاوه است.
او هم بشری است مثل همه ما. حال از شما میپرسم، آیا بار ملامت چنین ملک رخ فرشته خویی را کشیدن خطاست؟ آیا باز هم ملامت هم میکنید و گمراه هم میخوانید؟ نه، اقرار میکنیم که زلیخا معذور است و نمامی ما زنان مصر خطا بوده. همین را میخواستم ثابت کنم. خداوندا همه گناهکاران را هدایت کن و مرا از شر این شیاطین نجات ده. مهمانی امروز به همین منظور بود. می توانید بروید. همه چیز را دیدم. نیازی به توضیح نیست. تو میخواهی چه نتیجه‌ای بگیری؟ نتیجه برای شما روشن نیست؟ کاملا روشن است. تو میخواهی بدونی چون زنان مصری با دیدن یوزارسیف بی اختیار دستهای خود را بریدند، تو نیز مجازی که خود را تقدیم یوزارسیف کنی. تو عمل خود را با عکس‌العمل زنان خوشگذران و عیاش مصر مقایسه میکنی؟ اینان مثل تو مثل آنان. چرا خود را با زنان پاکدامن مقایسه نمی کنی؟ چند تن از زنان مصر را پیدا کنید تا پیام مرا به یوزارسیف برساند. بانو، بهتر نیست این قائله را خاتمه دهید؟ ما نگران آینده شما، اعتبار و آبروی جناب پوتیفار هستیم. این فضولی ها به شما نیامده. به هر ترتیبی که میتوانید پیام مرا به یوزارسیف برسانید. به او بگویید یا باید در مقابل خواسته های من تسلیم شود یا او را به بند و زنجیر کشیده حقیر و ذلیلش خواهم کرد. به او بگویید حال که پرده های شرافت و آبرو دریده، این جنگ را تا انتها ادامه خواهم داد. کدام یک از زنان را برای این مأموریت مناسب می‌دانید بانو؟ من چه می‌دانم؟ هر یک از کسانی که جرأت و شهامت سخن گفتن با یوزارسیف را داشته باشد. پروردگارا، اگر کید این زنان را از من نگردانی و نیرنگ اینان کارگر شود، من از زیانکاران خواهم بود. این منصفانه نیست. زلیخا تو را به زر خریده و مهر تو را سالها در دل پروریده. روا نیست که فرمان او را نبری و در حق خود ستم کنی. عاقبت این نافرمانی جز بند و زندان نیست. یقین بدانید که هرگز تسلیم زلیخا نخواهم شد. اگر با او موافقت کنم، حق تعالی را مخالفت کنم. بسیار خوب، پس یکی از ما را اختیار کن. بیشک شیفتگی ما کم از سوختگی زلیخا نیست. شما چقدر فرومایه‌اید. وقتی بانو زلیخا را که بر من حق مالکیت و نعمت است در گناه اطاعت نمی کنم، شما بیگانگان را اطاعت خواهم کرد. چهره دلنشین و مهربان شما نشان از قلبی مهربان دارد. شیفتگان خود را رنجاندن رسم بزرگان نیست. اگر بار دیگر تقاضای باطل خیش را تکرار کنید، قید ادب و احترام را زده با شما با زبان لعن و اهانت سخن خواهم گفت. ظاهرا جناب یوزارسیف خود را برای هر گونه مجازاتی آماده کردند. یقین بدانید که نه ما و نه زلیخا از خواسته خود دست بر نخواهیم داشت و اگر لازم شود
مجازات بند و زندان را هم برای جناب یوزارسیف اعمال خواهیم کرد. هدیه‌ای از طرف بانو. پرورده دامان نبوت به روبه بازی و نیرنگ سازی شهوت پرستان فریفته نمی شود. همای بلند پرواز آشیانه خالق سرمد در دام زاغ و زغن گرفتار نمی کرد. درود بر عالی جناب یوزارسیف. هیچگاه برای من تعظیم نکن نمیسابو. من عادت کردم عالی جناب. از کودکی به من آموختند که در برابر بزرگان تعظیم کنم. آن بزرگی که همه باید در برابر او تعظیم کنند من نیستم. او به راستی لایق تعظیم است. چه میخوایی؟ چیزی نمیخواستم. چی میخواستم بگویم؟ میخواستم بگویم که این زنانی که از اتاق شما بیرون آمدن به نزد بانو زلیخا رفتن. طبیعی است. آنها از طرف بانو زلیخا مأمور بودند که مرا وادار به تمکین کنند. حال رفتن که عدم موفقیتشان را گزارش دهند. راستی نمیسابو، تو میدانی این دستمال ها برای چیست؟ اینها را چرا زیر پا انداخته اید؟ اینها نشان علاقه است. هر کس بخواهد به کسی ابراز عشق کند از این دستمال ها به او میدهد یا برایش میفرستد، اما شما اینها را زیر پا انداخته اید. ای کاش کسی هم گوشه چشمی به ما نشان میداد، دستمالی برای ما میفرستد. خب میفهمم یعنی باید برم. بسیار خوب، حرف زیادی هم نزنم. خب اما عالی جناب، این رسم رفتار با زیبارویان نیست. به هیچ ترفندی رام نمی شود. اگر سنگ بود نرمش می کردم، اما یوزارسیف از سنگ هم سخت‌تر است. تلاش بیفایده است، با او به نتیجه نمی رسیم. خب شما می گویید چه کنم؟ یعنی هیچ راهی ندارد؟ یوزارسیف باید زندانی شود، این تنها راه است. زندان؟ شاید در کنج زندان قدر و قیمت دولت سرای شما را دریابد. طعم زندان را که چشید به پاس خلاصی سر در قدوم شما خواهد گذاشت. ولی من نمیتوانم. زندان او را از من دور میکند. بالاخره شما میخواهید این سرسخت رام شود یا نه؟ این یک تنبیه است. زندانی موقت برای شکستن مقاومت یوزارسیف. زندان غرور او را خواهد شکست. تسلیم که شد آزادش میکنیم. یوزارسیف را به اتاق 7 بخوان.